بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله وعلى آله واصحابه ومن والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام ای ماه قرآن، سلام ای روزداران، سلام ای کسانی که به خاطر الله خود را از خوردن و آشامیدن محروم کرده اید. به خاطر الله عبادت ویژه‌ای در این ماه مبارک دارید. به خاطر الله انفاق بیشتری میکنید. به خاطر الله نماز بیشتری میخوانید و به خاطر الله دعای بیشتری میکنید و ذکر و ورد بیشتری دارید. سلام بر شما، درود بر شما. واقعا هم درود میخواد. باید به شما تبریک گفت که دستور الهی را انجام داده اید و باید خدا را شاکر باشید که به شما توفیق داد، به ما و شما، که این مدت روزه بودیم و دعا کردیم و نماز خواندیم و قرآن تلاوت کردیم. می‌فرماید که آیات 187 این سوره بقره که آقا شما در مساجد که اعتکاف می نشینید دیگه با همسرانتون آمیزش نداشته باشید. ولا تباشروهن و انتم عاکفون فی المساجد. اعتکاف چیه؟ اعتکاف یعنی این که شما نیت میکنید در این مسجد بنشینید، بیرون نروید، 1 روز، 10 روز تا پایان ماه مبارک رمضان و مشغول طاعت و عبادت الهی باشید. بدون عذر از مسجد خارج نشوید. حالا چرا عرض کردم بدون عذر؟ برای که انسان معذور میشه. زنگ میزنن خانمت بیماره، بیا ببردش بیمارستان، کسی نداره. بچت بیماره، بیا ببرش بیمارستان. این عذر دیگه. یا شب میخوابه جنوب میشه، پس بره دوش بگیره. توی مسجد حمام نیست، مثلا حمام دوش نیست، بس بره خونه دوش میگیره برمیگرده. و الا تا ضرورت نباشد از مسجد خارج نمی شود. این معنی اعتکافه، یعنی نیت اعتکاف که در دل هست. این میگی خدایا من وارد این مسجد شدم برای مدت 10 روز، از 20 رمضان تا پایان رمضان. از مسجد خارج نمیشم جز برای ضرورت. حالا عبادت داخل مسجد چی میتونه باشه؟ نماز و تلاوت قرآن و دعا و ذکر. مرتب الله اکبر، تمام شد 2 مرتبه الله اکبر. قرآن اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، قرآن. ذکر سبحان الله الحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر، لا اله الا الله وحده لا شریک له، له الملك و له الحمد و هو علی كل شیء قدیر. 10 بار، 100 بار، 1000 بار. اللهم صل و سلم علی عبدک و نبیک محمد صلی الله علیه و سلم. درود فرستادن بر رسول الله صلی الله علیه و سلم. 100، 1000، هر چی که باشه. شما 24 ساعت اینجایید. جز در نمازهای فرض که جماعت میاد و با جماعت میستید و نماز را بر پای میدارید، بقیه اوقات در اختیار خودت هستی. از اوقات دیگر خارج از نماز استفاده کن. ذکر، نماز سنت، تلاوت قرآن، دعا. غیر از این که دیگه نیست. تو مسجد حتی اگر که خسته شدی میتوانید بخوابید، ولی باید مواظب بود که خواب در مسجد مثل خواب در خانه نیست. ما برای عبادت آمدیم، نیامدیم که بعد از نماز صبح بخوابیم تا لنگ ظهر، بعد بگیم که حالا ما اعتکاف بودیم. از فرصت خوندن نماز ضحا و نماز اشراق و چاشت کی دیگه باید استفاده کرد. خیلی مهمه. و یک توفیقیه که این 10 روز یا 9 روز شما میتونید اون معظم عبادت را کسب کنید. اولا نمازتون، نماز 5 وقتتون به جماعت بود. این خودش یه نعمتی، برای که در بیرون از مسجد
معمولا حالا ما در خانه ایم یا بیرون از مسجد هستیم، نمازمون قضا میشه، نماز صبح خواب میریم، نمازی را فراموش میکنیم. توجه کردید؟ یعنی این که مسجد فرصتی است برای ادای نمازهای 5 وقت. این فرصت ها تکرار نمیشه، برای همه نیست. 2 کس خیلی میتونن موفق باشن: یک، امام جماعت مسجد و مؤذن مسجد و کسی که اعتکاف نشسته در مسجد. اینها نماز جماعتشون قطع نمیشه و نمیگذره. تکبیره اولا الله اکبر هستن. این نعمت خوبیه، قدر این نعمت را بدانید. الله اکبر شروع میکنید، نماز میبندید با اون سوره هایی که میشنوید از امام، تکبیرات، نشستن، کرنش، بعد السلام علیکم و رحمت الله، السلام علیکم و رحمت الله، تمام شد. این توفیق در اعتکاف بیشتر است. حال اعتکاف که عرض کردیم معنیش چیه؟ جاش کجاست؟ در مساجد. چه مسجدی؟ مسجدی که نماز جماعت درش خوانده می شود، نماز 5 وقت می خوانده می شود. مسجدی که درش نماز 5 وقت خوانده می شود، حتی اگر مسجد بزرگتر باشد که نماز جمعه هم درش خوانده شود، فبها. آیا خانم ها هم می توانند اعتکاف بنشینند؟ بله. جای خاص که نمازهای 5 وقت و جمعه شرکت میکنند خانم ها، اعتکافشون هم میتونه اونجا باشه. توجه فرمودید؟ اعتکاف خانم ها هم همون جایی که نماز 5 وقت میخواد، یعنی یک جا معمولا اینطوریه دیگه. حالا مسلمانان در سراسر دنیا، چه مسلمانان در کشورهای عربی باشن، چه در ترکیه یا پاکستان یا اندونزی یا آفریقا یا هر جا، حتی در اروپا، حتی مسلمانان در اروپا و آمریکا و استرالیا، مساجدی که هست در نیوزلند مثلا، قسمت خاصی برای خانم هاست که باید همچنین باشد. نماز میخونن، نماز 5 وقت، اعتکاف هم هستن، مشغول تلاوت قرآن تا آخر. ویژه خانم هاست این مکان، ویژه خانم هاست. در تراویح شرکت میکنن، در نماز قیام شرکت میکنن، در افطار و سحری در اونجا هستن، تمام همه چیز اونجا تمام میشه. قسمت خاصی که برای خانم ها در نظر گرفته شده. حالا تعداد این خانم ها 10 تا باشد یا 100 تا. در حرمین شریفین در مکه و مدینه هم چنین هست. شما تشریف برده اید حرمین شریفین رو دیده اید که جای ادای نماز برای خانم ها جداست. جای به خصوصی دارن خانم ها. مصلی النساء نوشته، جای خوندن نماز خانم ها. اونجا هم اعتکاف و اونجا نماز و این 10 روز اونجا سپری می شود. پس در مسجدی که جماعت خونده می شود. من عرض کردم که 10 روزه سنته که این آخر ماه مبارک باشه، و الا شما میتونید از اول ماه مبارک هم اعتکاف بنشینید. در غیر از ماه رمضان هم میتونید اعتکاف بنشینید. به جای 10 روز میتونید 3 روز اعتکاف بنشینید. پس وقت دقیقی که واجب باشد آقا 10 روز یا 1 روز یا 1 ماه نیست. بهتر است که 10 روز آخر باشد، نشد 5 روزش، 3 روزش، 2 روزش، هرچی شد و هرچی در توان شما بود. این اعتکافه. حالا میفرماید که حالا چرا ربط داده این آیات؟ عرض کردم ولا تباشروهن و انتم عاکفون فی المساجد، آیه 187 سوره بقره. برای اینکه غالباً اینه که مسلمانان در آخر ماه مبارک رمضان معتکف می شوند. اعتکاف از 20 رمضان هست تا 30، این 10 روز اعتکاف هست. حال این 10 روز هم در رمضان انجام بگیره. پس این اعتکاف در رمضان هست و برای زنان و مردان باشد. بعضی که میفرماید شما این نهی میکند ولا تباشروهن و انتم عاکفون فی المساجد، شما این کار را نکنید، یعنی با زنان آمیزش نداشته باشید در حین اعتکاف، برای عبادت اومدید. شما میفرماید تلک حدود الله. آقا شما میپرسید چونه میزنید مگه نمیشه؟ مگه خداوند خیلی تخفیف داده. آقا اول که ممنوع بود، حتی در خونتون هم ممنوع بود آمیزش داشته باشید.
فرمود احل لکم لیلة الصیام الرفث الی نسائکم فالآن باشروهن تا آخرش آیه میگه این تخفیف خودش. حالا باز شما تخفیف میخواید در حین عبادت، در حین اعتکاف هم میخواید که آمیزش داشته باشید، نمیشه دیگه. یکم حدود خدا را رعایت کنید. تلک حدود الله، میفرماید که فلا تقربوها، دیگه نزدیکش نشوید، چونه هم نزنید. تمام شد. همون بحث اولی که عرض کردم سمعنا و اطعناست. این چنین کذالک یبین الله آیاته للناس لعلهم یتقون. این چنین خداوند قدرت خود، آیات خود، احکام خود را برای مردم واضح و روشن می کند، تبیین هست تا پرهیزگار شوند. یه چیز جالب، این آیه 187 پایانش میفرماید لعلهم یتقون. اول آیه سوره احکام روزه فرمود که لعلکم تتقون، این روزه بر شما فرض شد تا این که به رستگاری برسید. اینجا مسئله اعتکاف و پایان شهر رمضان لعلهم یتقون. گو این که من عرض کردم آیات رو به هم دیگه ربط بدید. گو این که این رمضان و این تراویح و این روزه و این اعتکاف و این تلاوت قرآن ما را به درجه تقوا رسونده. اول رمضان با تقوا شروع شده و آخر رمضان هم با تقوا به پایان رسیده. به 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 به، خوشا به سعادت شما که از اول تا آخر اهل تقوا بودید. و متقین جاشون کجاست؟ بهشت برین. خداوند نصیب ما و شما کند، آمین. حالا فهمیدید که این ماه چقدر ماه مهمیه، ارزش داره که ما بهش بگیم سلام ای ماه قرآن، درود بر شما ای رمضان، ما را به تقوا رسان. شروع آن روزه بوده و تقوا، پایان آن اعتکاف بوده و تقوا. این دو عمل، روزه، تلاوت قرآن، نماز و اعتکاف، ما را به تقوا رسانده. در این یک ماه یک قالب 4 گوشه داره، ما توش قرار گرفتیم و ساخته شدیم برای عبادت بیشتر تا رمضان دیگر. یعنی این که این روزه سبب شد و این تلاوت قرآن سبب شد و این تراویح سبب شد و این اعتکاف سبب شد و این اعطا و انفاق سبب شد و این ذکر و ورد سبب شد و این دعا که ما صیقل بشیم، ساخته بشیم در قالب، در کارخانه الهی تا 11 ماه دیگر. این یک ماه این طوری خداوند ما را در قالب تقوا قرار داد. لعلکم تتقون لعلهم یتقون. 2 آیه که ما را به تقوا میرساند، اول رمضان و پایان رمضان. خوشا به سعادت کسی که موفق شده، روزه گرفته، انفاق کرده. و انفاق همیشه هست، اما رمضان همیشه نیست. 2 چیز یا چند چیز فهمیدیم که در رمضان خیلی مهمه که روش تاکید شده: تلاوت قرآن، اعتکاف، دعا، صدقه و انفاق، نماز و روزه. این خلاصه چیزی است که نهایتاً ما را به بهشت میبرد و متقین معرفی میکند. بهشت از آن کیه؟ از آن متقین است. برای پرهیزکار و همه پرهیزکاری و همه خودداری و همه تشنگی و همه گرسنگی و همه اجتناب و کنترل خود در این که ما به معصیت و به گناه نیفتیم، به خاطر چی بوده؟ به خاطر الله، رعایت کردن دستور الهی.
در غیر از رمضان ما راحت میخوردیم، میآشامیدیم، میرفتیم، میگفتیم. الان دقت میکنیم غیبت نکنیم، اگرچه غیبت همیشه حرامه. دقت میکنیم که معصیت انجام ندیم، اگرچه معصیت همیشه حرامه. دقت میکنیم که از لذات دنیوی کمتر برخوردار باشیم به خاطر رمضان، به احترام رمضان. خود را از خوردن و آشامیدن منع کرده ایم، سخت هم منع کرده ایم و برای الله هست. یک رمزی عرض کردیم که در روزه هست، در عبادت دیگر نیست. اون رمز چیه؟ اخلاص. یه نفر میتونه جلوی مردم خود را اهل صدقه و زکات کرد، پول بده به مردم، بهش بگن با این داره زکات میده، دیگه بیرون جلوی مردم الله اکبر نماز بخونه، تو خونش دیگه نخونه، بالاخره جلو مردم دیگه مشخصه خونده. همه عبادت ها یک حرکت ظاهری فیزیکی دارد جز روزه. شما میتونید در جلو مردم خود را روزه دار قلمداد کنید، ولی در باطن بخورید و بیاشامید کسی نفهمه. در نماز نیست همچون چیزی، در صدقه نیست. درسته که اخلاص در هر عبادتی لازمه، ولی اخلاص در روزه یک چیزی دیگری است. که میداند که شما دروغ میگویید یا راست میگویید؟ الله. پنهان که شدید آب بیاشامید بخورید، به جلوی مردم بگویید ما روزه ایم، آقا ما روزه ایم، چیزی نمیخوریم نمیاشامید. دروغ گفتید، دروغ گفتید. پس اون که روزه هست، واقعا روزه هست، با اخلاص روزه هست، زیرا که میتونسته بخوره و بیاشامه و کسی او را نبیند، ولی الله میبیند، میداند، میشنود. این است که در رمضان، در روزه اخلاص بیشتری است. لذا تقوا هم بعد از این میاد. آقا شما در خلوتگاهتون هم نخوردید نیاشامیدید، تنها بودید، کسی نمیدید اگر میخوردید و میاشامیدید، ولی الله شما را میدید. پس بنابراین به خاطر الله خودداری کرده اید، نخوردید و نیاشامیدید، الله هم شما را میبخشد و شما را به تقوا میرساند. و این چیزی است که هدف هر مسلمانی است که به درجه تقوا برسد، که درجه تقوا و پاداش تقوا همون باب ریان است که مخصوص روزداران است از ابواب 8 گانه بهشت که خداوند نصیب ما و شما و پدران ما و مادران ما و فرزندان ما کند. آمین. تشکر میکنم که این برنامه را دیدید. تا برنامه دیگر شما را به خدا می سپارم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله و سلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.